وای نه پپس کویف نه کجا میری آقا بابا کجا میری ای شیطون برا شیطون چقدر شیطونی شیطون آی شیطون کجا رفتی شیطون بلا اینجا نرو شیطون کجایی اینجا نه اگه میبینیش بر من بگو آجی اوی دیدمش ای پپس کویک اوی پپس کویک بیا Bye Archie. Archie, bye. Say bye. Bye.